تلاشی در این راستا دریغ نکنند. اما در یک جامعه خودکامه بسته به دور از مراعات همه ارزش‌های ایمانی، دینی و ارزش‌های پذیرفته شده بشری، بیشتر شهروندان اون جامعه احساس بیگانگی می‌کنند به خاطر احساس ظلم و استبدادی، ظلم و حق کشی که در حق خود می‌کنند. خودشونو مسئول انجام وظایفشون نمی‌دونند و نه تنها احساس مسئولیت نمی‌کنند، بلکه گاهی اوقات در جهت پاره‌ای از کارهایی که به اونها مربوط میشه در اندیشه کارشکنی هم برخواهند اومد. عرض کردیم که فاصله علمی و صنعتی و اقتصادی ما مسلمانان و کشورهای جهان سوم با کشورهای پیشرفته صنعتی بسیار هست و بدون برنامه ریزی، بدون تربیت نیروی کارآمد انسانی، بدون سرمایه گذاری به جا و به موقع و رعایت اولویت های کاری و بدون تولید اجناس استاندارد و منهای تبلیغات درست علمی اون کالا در و بازاریابی درست اون کالا در جهان، ما نمیتونیم از این معضل و از این مشکل بزرگ رهایی پیدا بکنیم. یکی از موانع مهم و اساسی دیگر بر سر نهضت علمی و پیشرفت علمی مسلمانان و کشورهای جهان سوم برنامه ریزی بسیاری از سازمان‌ها و کشورهای غربی برای فراری دادن عالمان و دانشمندان در جهان سوم و در کشورهای اسلامی هست. همه ما کم و بیش در جریان هستیم که صدها هزار نفر از کارآمدترین، دانشمندترین و خبرترین فرزندان امت اسلامی در کشورهای غربی به کار مشغولند و بار پیش علمی و صنعتی و اداره امور علمی و صنعتی این کشورها رو به دوش میکشند و از بسیاری از امکانات عادی و احترام و آزادی برخوردارند، چیزهایی که در کشورهای خودشون دولتها اونها رو محروم کردند. بسیاری از کسانی که معتقد به تئوری توطئه هستند بر این باورند که فراری دادن مغزهای اندیشمند و دانشمند امت اسلامی به کشورهای غربی پدیده‌ای تصادفی نیست، بر اساس طرح و برنامه ریزی صورت میگیره تا همون اهدافی که قبلا عرض کردیم دارند در ارتباط با عقب نگاه داشتن امت اسلامی از نظر علمی و صنعتی تحقق پیدا بکنه و به جای اینکه اون دانشمندان، اون خبرگان و اون نیروهای متخصص علمی و صنعتی و فنی در ممالک خودشون مورد استفاده قرار بگیرن، در کشورهای اونها به کار گماشته بشند و بهره علمی و حاصل نتایج علمیشون رو خودشون ببرند. و یکی از مواردی رو که ما شاهدش بودیم اینه که یکی از رؤسای جمهور کشورهای شمال آفریقا از بسیاری از افرادی از کشور خود که به اروپا و آمریکا مهاجرت کرده بودند دعوت کرد که برای برنامه ریزی صنعتی و علمی به کشور خودشون برگردن و دولت از هر گونه حمایت مالی و اقتصادی و امکاناتی که در اختیار داشته باشه
استفاده میکنه و اونها رو مورد حمایت قرار میده. اما بعد از اینکه چند صد نفر از اون نیروی انسانی کارآمد اون کشور که تصورم بر این کشور الجزایر بوده به کشورشون برمیگردند، با کارشکنی بسیاری از مسئولین لایق وابسته به اروپاییان مواجه میشن و بعد از مدتی تعدادی از اونها به بهانه‌های مختلف به دلایل مختلف بازداشت و زندانی شده و سرمایه‌های تعدادی از اونها مصادره گردیده تا این برنامه علمی برای اون کشور تحقق پیدا نکنه. ما مسلمانان از امکانات و سرمایه‌های بشری بسیاری برخورداریم که برای هیچ انسان منصفی و برای هیچ اهل تحقیقی جای انکار نیست. مسلمانان از نیروی انسانی فراوان هرچند در حد نیاز یک نهضت و رنسانس علمی و صنعتی نیست برخورداریم. مسلمانان از بزرگترین منابع نفتی، گازی و دیگر معادن برخوردارند. حتی در کشوری مثل افغانستان گفته میشه که معادن مختلف مس و روی و بعضی دیگر از منابع در این کشور برآوردی که شده از طرف دانشمندان و از طرف شرکت‌های اکتشافی و تحقیقی در حد 1200 میلیارد دلار هست. 1200 میلیارد دلار که اگر اینها به دست انسان‌های امانتدار، کسانی که این ثروت‌ها رو امانتی الهی، ثروت ملی بدونن قرار داده بشه و به صورت علمی و درست استخراج بشه و مورد بهره برداری قرار بگیره و برای جبران عقب ماندگی‌های مردم افغانستان که ده‌ها سال است در جنگ و نزاع درگیرند و قربانی توطئه‌های شرق و غرب شدند، این عقب افتادگی‌های 40-50 ساله رو در مدت کوتاهی جبران خواهد کرد. و بسیاری از کشورهای دیگه اسلامی از سرمایه‌های آنچنانی برخوردارند که در صورت بهره برداری درست و در صورت سرمایه گذاری صحیح و بهینه میتونه محورهای علمی، محورهای صنعتی و اساسی رو به وجود بیاره. کشوری مانند عربستان سعودی که روزانه 10 میلیون بشکه نفت صادر میکنه، اگر این سرمایه به صورت دقیق و درست مورد استفاده قرار بگیره، قطعاً میتونه نقش مهم و کلیدی در ایجاد تغییرات علمی و صنعتی در ممالک اسلامی ایجاد بکنه. اینی که گفته میشه که کشورهای غربی بر اساس برنامه‌ای حساب شده تلاششون بر اینه که مانع رشد علمی و صنعتی ممالک اسلامی بشن، چیز ادعایی بدون دلیل نیست. این یک واقعیتیه که حوادث و رویدادهایی و اسناد و مدارکی اون رو شهادت میده. بمباران مراکز اتمی بعضی از کشورهای اسلامی و تلاش برای جلوگیری از کشورهای دیگر که به صنعت هسته‌ای دست پیدا نکنند شاهد این قضیه هست و این واقعیت رو ما شاهد اون هستیم. به خاطر پایان یافتن وقت این برنامه
با شما بزرگواران خداحافظی می کنم و تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما را به خداوند دانای توانا می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.